اینا همونایی که شب اول قبل وقتی ازشون سوال میشه من ربک، ربت کیه، جواب نداره، نمیتونن بگن. با اینکه سوالات شب اول قبل سوالات بسیار ساده ایه. سوالات شب اول قبل که فلسفه ملا صدرا رو نمیپرسن که. پس چرا شب اول قبل طرف 80 سال تو دنیا بوده ولی شب اول قبل ازش میپرسن من ربک نمیتونه جواب بده؟ به خاطر اینکه شب اول قبل از این زبان گوشتی سوال نمیکنن که آدم بتونه همینجوری پشت سر هم بندازه. از حقیقت وجود آدم سوال میکنن که ربت، اون کسی که تو دنیا تحت تربیتش بودی کی بود؟ اون کسی که تو دنیا خدا رو داشت میگه الله، اما اون کسی که تو دنیا خدا رو نداشته وقتی میگن ربت کی بود میگه خدا یا میگه شیطان، تحت تربیت او بودم، هرچی او میگفت انجام میدادم یا هرچی دلم میخواست انجام میدادم. انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ دعا 20 لوگوں کو بھیجو، آج رات ہی اچھی خبر